فضای شهر چون چراغ زیاده، نور زیاده، ستاره رو شما نمیبینید در شهر و دیگر دودم زیاده، غبارم زیاده. در سابق مثلا مردم اولا که چراغ زیاد برق نبود و ثانیا آلودگی هوا نبود، نه ماشینی بود، نه کارخانجاتی بود، نه صنعتی بود، چیزی نبود، لذا ستارگان را مردم زیاد میدیدند و در تابستان ها مردم عموما بیرون میخوابیدند، عربه ها هم بیرون میخوابیدند و اغلب مردم در شب سفر میکردند به خاطر که روز گرم بود. خاورمیانه، ایران، عراق، این کشورها همش روزاش گرم، شبها سفر میکردن و لذا وقتی که شبها سفر میکردن خیلی انس داشتن مردم با ستارگان و منجمین این ستاره ها را اسم گذاری کردن، مجموعه های مختلف را شناسایی کردن، از سابق الایام اینها را اسم گذاری کردن، بسیاری از اینها را به اسم حیوانات. ملاحظه بفرمایید دوستان عزیز، کتابی هست به نام